There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. سلام، خیلی خوش اومدید به قسمت هشتم بازی الن که 2. امیدوارم با قسمت‌های قبلیمون حال کرده باشید، داستان از دست نداده باشید. اگه با قسمت‌های قبلی حال نکردید توصیه می‌کنم به پلیلیستمون سر بزنید، دوباره نگاه کنید، شاید نظرتون عوض شد. کلی اوقاتشون زحمت کشیدم در هر صورت. خب بریم سراغ قسمت هشتممون. قراره چیکار بکنیم؟ ما داخل هتلیم بچه‌ها، یعنی عملاً دیگه آخرای هتلیم، بعد از اینجا بریم بیرون. داستانو تا جایی که میشد تاریک‌تر نوشتم تو این قسمت قبلی، به خاطر اینکه تاریکی رو به سمت خودم بکشونم، اسکرچ و نظرش رو به خودم جلب بکنم که دست از سر الیس برداره و یه جورایی موفق شدم. حالا بعد از فرار از دست تاریکی باید از هتل بریم بیرون با الن و ادامه داستان. تو این فرصت بچه لباس النم عوض کردم، پوسته تفنگاش هم همینطور. خب بریم از هتل بیرون. عملا دیگه قسمت هتل فکر کنم تمام شد. چقدر هم گیج کننده بود، یعنی دهنم رو سرویس کرد. خب اومدیم بیرون. یا اول فاز Go to the Parliament Tower. اوکی. خب ساختمان پارلمان اینجا بود. دوره داخل دستنوشته ها گفته بود که ریترن، داخل دستنوشته ریترن کلید داخل ساختمان پارلمان بود، چیزی که تامس سین بهش اشاره کرده بود. اوه این در بازه، اینیاش برج پارلمان. این چیه؟ اوه جنریتور. این اتاقه رو اون سرایداره باز کرده و من میتونم برم الان با نقش ساگا بازی کنم. ولی همونجور که قبلا گفتم بازم میگم من این کارو نمیکنم، به خاطر که نقش ساگا گیم پلیش به نسبت الن فایتش کمتره. من دوست دارم که فایت بیشتر باشه. خب سیومون رو زدیم دیگه، بریم. بچه شما تو نقش ساگا مثل یک کاراگاهی، همش باید کندوکاو کنید، سرنخا رو کنار هم بچینید، برید توی مین پلستون یا همون قصر ذهنتون، اگه اشتباه نکنم ماین پلس، برید اونجا و این گیم پلی رو ریتمش رو کند میکنن. حال نمیکنم با این قضیه زیاد. البته سلیقه ها کاملا سلیقه‌ایه، سلیقه من اینطوری قطعا. با گوله شاتگان نداریم، هیچی نداریم عملا با الن. پاره ایم. ساختمون پارلمان دوباره همون آسانسور باز شد که من برم توش. چرا همش این آسانسور؟ چیزی داره؟ کدی، رمزی، نشونه‌ای؟ بالا چقدر پیش تو پیش شده داستان بازی. خب رسیدیم. فکر کنم کلا 5 6 طبقه بیشتر. میدونستم باز ترسیدم. برو به جهنم. ریترن. اوه دوباره اینا از کار افتادن. چرا قوه رو بکش بیرون. باید برم اتاقی که توش مطالعه میکردم. دارک پلیس. اوه خب یه در اینجا داریم که باید برم یه جورایی با دست نوشته برم داخلش ها. اوه ایمیل هایی که واسه آلیس اومده. Join the cult. اوه working. بچه این زیرنویس کردنش هم میذاره. خب داستان داره. ایمیل هایی بوده که واسه آلیس اومده. این چیه؟ اوه واسه ماها. ادامه فیلم است. برای ماها ساختمون رو ترک نکردم. اون گناه، اون ترس، اون شوکی که بهم وارد شده بود. Barry Wheeler started visiting.
He even cooked me meals. خب I couldn't Barely. stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still checks in. Even after he moved out west. پس بهم خیانت هم کردی. اوه اوه یه جوری اینجا نمایشگاه آلیس بوده. آلیس توی ساختمون کار میکرده تمام مدت. اوه تمام عکسایی که از نسخه دوم من اسکرچ گرفته. ببینیم چیه. خب این تو چیه؟ تلویزیونه این؟ چراغ قوه رو بیرون؟ خب بعد یه جورایی به شما برق برسونم ها. این پشت چیه؟ نمیشه رد شد. اینجا اتاق خواب بوده. یه جورایی اینجا رو بسته که معلوم نباشه. خب برم تو این یکی اتاقه. آلیس چی کار کردی با خونه آلیس؟ یه تلویزیون دیگه. این کیه؟ خب خودتی. یه روز صبح دیدم یه گوز از کنار پنجره رد شد. پنجرم. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below and I saw a little girl crying. یه دختر کوچولو داره گریه میکنه. Like losing that balloon had just ended her انگار whole world. بادکنکش از دست داده بود. بادکنکی از دست داده انگار که دنیاش از دست داده بود. It was the perfect image of the horror of caring. اونم در حد یک عکس دیدی ها. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. همین اومدی تو رخت خواب دوربین تو برداشتی. چی میگه این؟ درست فهمیدم منظورش رخت خواب بود. چی میگه؟ There was something in the dark. Something I needed to see. یه چیز تو تاریکی بود. یه چیزی که باید میدیدمش. یعنی نشونش The میدادم. more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. دو از سه. یکی دیگه باید باشه. احتمالاً تو این اتاق است. الان پخش میشه. بله. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. خب Faces in the اینا رو من همه رو میدونم. من تو اینا دارم زندگی میکنم آلیس. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot. Put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. من باید ثابت میکردم اون صورت که اونجا هست. خب بچه آلیس اتفاقات رو یه جوری فهمیده بوده. چیز عجیبی هم نیست. فهمیده که تاریکی میتونه اتفاقات واقعی رو تغییر بده و میخواسته با عکاسی به خیال خودش اینا رو ثبت بکنه. حالا بریم ببینیم که چیکار کرده. اسکرچ. الان میشه من. دوباره اون صحنه است که هدشات شدیم. این بار هیچکی نیست. نگو که The full manuscript of a novel. Return.
رمان ریترن. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. به یادم نمیاد من نوشته باشمش. من نوشته بودمش. من هیچ وقت اینو نمی‌نوشتم. اگه این واقعیت به حقیقت تبدیل بشه، اگه این داستان به واقعیت تبدیل بشه، اسکرچ میره بیرون. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in return. Not yet. I'd write her in. Try to stop Scratch within the limits of the horror story. پس از این قرار بود داستان. It was taking too long. I had not reached the end. اسکرچ پس ساگا رو اینجوری آوردیم تو داستان. ما اومدیم دیدیم که اسکرچ داره یه داستان می‌نویسه که اگه اون داستان واقعی بشه میتونه به دنیای واقعی داستان رو خط خطی کردیم، چیزی که تو قسمت 1 و 2 بازی پیدا کرده بودیم، همون اول بازی، و حالا این اتفاق افتاد. موسیقیش خوب نیست. موسیقی بچه قسمت دوم عالی بود. وقتی پارت تموم شد بالا دستش من تا الان ندیدم تو بازی. بریم جلو. پس من الان مردم تو رویا. البته اسکرچ جلومو گرفت قبل از اینکه بخوام بازنویسی رو تموم بکنم، یعنی تغییر اون داستان رو تموم بکنم. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there at Parliament Tower undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. دقیقاً. بنویس چیزی ندارم اینجا واسه جستجو. That was a lie. Scratch wrote return. اسکرچ ریترن نوشته. زین داشته اشتباه می‌کرده. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. یک چک نویس دیگه به نام initiation باید بنویسم. او مای گاد. سرمو چک کردم که ببینم خونی هست. این گوله چی شد؟ الان میفهمم چی شد. ماسکس. اوکی بچه همه گره ها یکی دارن باز میشن توی داستان. ریترن چی بود؟ تامس زین لاشی داشت چی میگفت؟ داشت میگفت که من اون ریترن رو نوشتیم ولی اسکرچ بود و من نبودم. و اون دفعه اولی که اومدیم تو این اتاقه که دستش اینجا زد به پیشونیش چرا این کارو کرده بود؟ الان میفهمیم به خاطر اینکه قبلش ما تو رویامون تیر خورده بودیم از اسکرچ. درست زمانی که میخواستیم داستان رو تغییر بدیم، داستانی که اسکرچ نتونه باش بره بیرون. اوکی حالا بریم دوباره تو این تلویزیونه. احتمالاً بریم تو شو دوباره، اون نمایشه. خب گیج و سردرگمیم. مستر دور کجاست؟ قطعا نیست. پرده رو بزن کنار چون صداش نمیاد. بله مستر دور چیه؟ این مستر دور رو من بفهم. یکی اونجاست. نگو که الکس کیسیه. نه مستر دوره. یه گره دیگه قراره باز بشه. خیلی هیجان دارم. خب برای این کارا وقت ندارم. این بگو همه اینا فیک بود؟ این نمایش علکی بود؟ از تظاهر کردن دست میتونیم بکشیم. ماسک تو برداشتی. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. یعنی منم ماسک دارم رو صورتم. All these rules. تمام این قانونا. loops you insist on going through. You are so lucky. خیلی خوش شانسی. میدونی؟ میدونستی؟
There are so many people helping you. خیلی مردم خیلی زیادی کمکت کردن. Myself. Your wife. خودم، زنت. Alice. لیز؟ I need to get to her. باید بهش She's برسم. in danger. اون تو خطره. آره همینطوره. به خاطر تو. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. و یک کسی که خیلی واسم مهمه. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. خب تو I کی؟ don't know what you're talking about. در تو چی حرف تو کی؟ به زن I من have چه to ربط go داری؟ now. باید برم. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. وقتش یکی جواب سوالای منو بده. جواب درست رو به سوالام بده. The next time we meet, the circumstances will be very different. دفعه بعد که همدیگه رو ببینیم چرخه خیلی متفاوت تر از الانه. چرا تو کی؟ Or stay out of my way, Mr. Wig. از سر راه من کنار واسه وگ. چه کارت کردم مگه؟ نکنه تاریکیه مستر دور. Whatever you say. باور کنید مستر دور تاریکیه. چرا خاموش روشن شد؟ Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. میگه مستر دور، زین، بالاخره ماسک از چهرهشون برداشته شد. آیا این نشونه ای از اینه که به فرار نزدیک شدم؟ به زودی خواهیم فهمید. مستر دور تاریکیه. شط میبندم. چرا هی بعد به علم بگه از سر راه هم وایسا کنار؟ هی داری در واز میکنی، وارد جاهایی میشی که نباید بشی. I couldn't get in. I was missing something. یه چیز فراموش کردم. چرا خب بیار بیرون. او نه آشغال زاده. شو بینم درا بازه. برگشتیم به اون اول. به یکی داداش برو کنار. یه احساسی بهم میگه اون مستخدمه یا اون سرایداره اینجاست. والله اینجاست. اونیاش شو. عجله کن بیا. نور انتهای این راهروه. Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onward, set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. دور didn't seem happy. دور خوشحال به نظر نمیرسید. Door didn't seem happy to see me this time. Hearing این the بار از دیدنم matter is خوشحال the نبود. root of wisdom. But don't let the game get you down. باز پندای خدایی این شروع شد. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. فیلم ها؟ منظورت چیه؟ What films? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite. Tom the and Poet. Yöten Yö. Yöten is the Yö. most famous فنلاندی one, of گفت. course. And is it true what I hear? That it's coming back to cinema soon? به Is زودی there قراره بیان تو سینما. bottom to this rumor? نیازه که به ساختمونم برسم، به I آپارتمانم. need to get back to my apartment. Can you help me? میتونی کمکم کنی؟ بهش برسم؟ You asked me to make sure you won't forget. چی فراموش کنم؟ Mikä se valokuva oli? Light pictures. بچه این کلمه های فنلاندی که میگه یه جور رمزایی هن که من قطعا تو زیرنویس میذارم. They are waiting in the shoebox کلمات in مهمی the هن. basement. What you leave behind, you find in front of you. چیزی که Okay. پشت سرت جا گذاشتی و روبرو Thanks. پیدا میکنی. اوکی. منظورم متشکرم آشغال. اینو از طرف خودم گفتم بهش. اوه مسیرمون اینجاست. این سرایدار بچه هم بازی کنترلم، به خاطر همین الان دارم بازی میکنم الان و یه پارتم از اون قطعا میذارم. اگه ویو بخوره ادامهش میدم، ولی اگرم ویو نخوره خودم آفلاین تمامش میکنم. این سرایدار تو کنترلم هست. بخش خیلی مهمی توی دنیای الان ویک. خب
دفعه قبل از اینجا رسیدم به آپارتمانم دیگه. آیا الانم میرسم؟ بعد این تلویزیون ها تغییر بدم تا راه باز شه. این دافت پود بابا نزده تموم شد. وای باز باید برم تو هتل. بریم تو هتل ببینیم زین حقیر اون شو کنار. تو رو خدا لوب نباش. لوب نباش. ایول لوب نیست. بذار همه چیز دیر لود شد. Zane's room 665 was upstairs. The بالاست. elevator would take me there. آسانسور منو میبره به اتاق زین. اتاق 665. خب خیلی بالاست ولی آسانسور کو؟ اینیاش آسانسور دیگه؟ نه آره خودشه. یعنی ریدم به خودم اسم هتل اومد گفتم دوباره باید بریم اونجا کلی گم بشیم و گیج بشیم. نمیدونم این که شما تو بازی هی گیجید دنبال مسیر باید بگردید و گنگ واسطن همه چیز تصمیمی بودی که خود رمدی گرفته اینجوری باشه یا باگ بازیه. اوه اتاق زین. دوباره یه فیلم. زین Something told me اشکار. Zane wouldn't be happy to see me this time. یا ابوالفضل یه لحظه خیالم رگمو زدن. یه چیزی بهم میگه که زین این بار از دیدنم خوشحال نمیشه. تو زینو مستر اسکرچه. Control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. اسکرچ چیزی Stop منم. writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. خیلی باشکوه بود. I mean, it was art. هنر واقعی بود. اما When he finished, وقتی که اون تمومش کرد he took a return and left me behind. بیترنا It's still here. پشت سر So چاق is he. گذاشت. I know I fucked من up, هنوزم اینجا اون کجاست میدونم که گند زدم but you can still اما catch him تو هنوز before he میتونی gets اسکرچ رو out, بگیری before he gets to your wife. قبل از اینکه خیلی دیر بشه قبل از اینکه دستش به سنت برسه. You get to him. خیلی بچه من رفتم تو رولم نه. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. I told you not to try anything. توی صحنه قتل دیگه توی فیلم من هست توی سینما. What the hell؟ این Oh, mercy. Thousands have gone missing beyond the labyrinth of me. When you're lost in your own company. And cut. Now that is drama. واقعا گره ها رو داشتیم باز میکردیم I had a ولی million questions about Zane. I دقیقا had more pressing concerns. زینز فیلم بعد بریم سراغ
فیلم زین. از هتل برو بیرون. I had to find the movie theater Poet's Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. آسانسور کجاست بابا؟ از کجا اومدم؟ لعنت بهت بیاد زین. پشمای من از این بازی ریخته. این لحظه که گانو گرفتم رو زین خودم بودم، ولی اون که اومد تیر زد تو مغزم کی بود؟ من بودم. اسکرچ زدم، اسکرچ بود منو زد. آی لعنتی ریدم به خودم بابا. صدایی بود. وای صداها اینو داره مغزمو میخوره. الفراز. چرا باید وایسم با تو مبارزه کنم؟ وقتی میتونم فرار کنم. داره میرسیم به سینما. آی لعنت بهش. پشت سرمه اشکال. میدونم پشت سرمه. جا خالی زیبایی بود. فرار، فقط فرار. مبارزه کار مردان خداست، ما هم که خدایی نداریم. فرار کردن خدای منه. آقا اول فاز اینا دیگه خیلی شورشو در آوردن. بدو. رسیدم سینما. اصلا گوله ندارم. برو داخل. این پارت اون بچه قطعا طولانی میشه. بلیطو بزن بر تو. واسه سایه ها بلیطو فرو کردم. امیدوارم از فیلم لذت ببرید قربان. در رو بند. نمیخوام هیچ سایه‌ای وارد بشه. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. میتونم یه صحنه دیگه اینجا ببینم. کجا باید ببینیم؟ لابی. میتونیم صحنه لابی رو تغییر بدیم، اما اینجا هم یه قتلی اتفاق افتاده. خب این ویژن از کجا قابل دیدنه؟ از اون بالا. این ویژن رو ببینیم، بعد من این صحنه رو تغییر میدم. ببینم کیسی چرا باز نمیشه. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. باید موافقم. بریم عوض کنیم صحنه رو. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of scratch. Cult of the Tree. فرقه کلمه البته. The first step toward the murder site. I was making progress. خب بچه اومدیم به اون صحنه قتلی که اینجا اتفاق افتاده. اوه با این یارو راه بنده زدن تو کله یارو. Someone had barricaded themselves in the room. یه نفر خودش رو کشیده بود داخل این روم. یعنی میتونم اینو بشون. شاید باید صحنه قتل دوباره عوض کنم. نمیشه؟ Cult of the World عوضش کنیم. The story was affecting the scene. خب این تو نقشه ایول. What؟ خب چی نداریم، فقط لوت. ایول منور و تیر شاتگان. میتونم داستان رو دوباره این تو عوض کنم.
بیرون. میندازی بیرون؟ نندازی بیرون. ایول از این تو اومدم. جان چرا اینجوری شد؟ چه باگیه؟ من میگم خود داستان. اوه ایول It would do you a lot of good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. این صدای همون یارو است که با ساگا بود که Alex Casey. Who's your leader? رهبرتون کیه؟ آلن ویک؟ Scratch? Zane? Give me a name. یه اسم بگو اشکار. You will meet him soon enough. به زودی قراره ببینیش. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Cult of the War. به زودی قراره ببینم رهبرتونو. میتونم اینجا رو دوباره تغییر بدم؟ میتونیم عوضش کنیم. ایول حالا این تو چی داریم؟ هیچی. بریم بیرون. اوه اینا سینما رو هم در دست گرفته بودن. برم طبقه بالا دیگه. یا اول فصل چی میگن اینا؟ به کجا اشاره دارن؟ آها اینیاش سعی داشتن منو گیج کنن ولی گیج نشدم. نیویورک وست. اینو باید برم. چی این تو گوله شاد کن. خب میتونم اینجا دوباره صحنه رو تغییر بدم؟ نه باید برم تو راهروی اصلی. صحنه رو توی راهروی دوباره صحنه رو باید تو همین راهرو تغییر بدم بچه ها. Cult of the War. یا اول فصل. اوه رسیدیم سینما. اوه نیو اسکین. اینجا هیچ کس نیست. خب این یه صحنه جدیده ولی قبل اینکه این صحنه رو تغییر بدم یه لیسی بزنیم لوت موتای این اطرافو. خب کلی تغییرات اینجا میشه ایجاد کرد. بیا ببینم. هرومی بعد موقع چراغ قوه رو لودش رو عوض میکنیم. کجا رفت؟ این منور حال کن. همین رو میخواستی؟ رفته توت منور. بابا خیلی سگجون شدن اینا. اصلا باس فایتن انگار. با باس خوششانس داستان ما خداحافظی کنید. این الان واسه چی من تغییر دادم؟ به چه دردم خورد؟ این جعبه همین این همه گوله رو هردن واسه این
دیوونم مگه؟ صحنه رو عوض کن بابا، صحنه رو عوض کن. پارت آف فور قطعا این جرمان یه سری اتفاقا میفته. من باید چیکار کنم؟ من برم پشت؟ فیلم پخش شد. بامشید کنار ببینم فیلم چی میگه. به نظرم عشقی نمیاد. این عشقی بود. پخش نمیشه فیلمه. یعنی چی؟ آها گرفتم. داستان چیه؟ خب ببینم چی واسه دیدن داری. ببین following your master into La La Land. A sad bunch La La of Land. clowns, funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? این یارو رو من What میشناسم. the fuck have you been smoking? Nightless night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the nightless night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film. اسم فیلم It زینه. played a role in his story. خب الان میتونیم نایتلس نایت رو بیاریم. چی شد؟ بابا نمیتونین بیاین تو نه؟ ولی مجبورم باهاتون بجنگم. اوه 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 این پخش شد. بزنم چی داره نشون میده؟ چی شد؟ کیسی بوده لحظه لخ بود. خب shone out of the screen and revealed the door. نورش دادم به اون. کوچه رو چیز کن. در رابطه با کوچه تحقیق کن. خب یه دری چیزی باید اینجا باشه. اینیاش. موشید بابا. بعد بیام اینجا تحقیق کنم. بر پایین. I was back out into the night. The seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. چی ندارم. دوتا رو بده. اینا رو بردار. باید راجب اینجا تحقیق کنیم. اوه اوه یه چیز دارم میسوزونن. وای میتونم اینجا صحنه رو عوض کنم. صحنه رو میکنیم به این نیویورک. یه محلهای نیویورک دیگه. این قطعا هم دو تا پلیسان، دو تا پلیس اشکاران که خواستن مدارک رو گم کنن. ماشینه الان لود شد. چقدر دیل لود میشن چیز میزا. از اینجاست. از اینجاست. خودشونم. Like cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah, I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues, made plenty of their problems disappear.
dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yeah, like we خیلی خوشخیالید. to heaven. این دوتا اسکول خیلی خوشخیالن. آک بر سرتون. آک و چوک. خب من میتونم الان این نور رو بردارم. این توی خبراییه. این توی خبراییه. این نور رو بردار. I was making progress. میام این تو. آی خدا امیدوارم عمل کنه. ایول. الان عمل کن. ایول. کی در رو بست؟ حس خوبی ندارم. نردبون. Straight to the top. The dirty cops looked down on the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. پلیسای فاسد. نمیتونم اینو استفاده کنم که. برو بالا. مجبوریم جا بذاریمش اینجا. این پلیسا عضو فرقه یه جورایی میخوان بشن. یعنی شدن فکر کنم. اولای راهن. خب. یه مسیر دیگه اینجا هست. این مسیرمونه. یه اتاق سیو، یه نردبون. والا یه اتاق سیو بشه دردم میخوره. تنها دردی که ازم دعوا میکنه اینه که این نارنجکه رو بذارم اینجا. جا باز بشه. تو هم یه برو. تو هم جا باز بشه واسم. خب بچه ها این قسمت همینجا تمام میشه. خیلی طولانی شد میدونم ولی باید داستان المیکو هر چی سریعتر تمام بکنم چون کلی بازی هستن که هنوز بازی نکردیم و قراره با هم بازی بکنیم حالش رو ببریم. امیدوارم حال کرده باشید. من تا حالا توی المیک باگ نخورده بودم ولی این قسمت 3 بار باگ خوردم و مجبور شدم برگردم دوباره از اول از لود بیام و شما قطعا متوجه این قضیه نمیشید. شاید بعدها یه ویدیوی جداگانه در رابطه با باگای المیک درست بکنم که ببینید چه باگای مزخرفی داره این بازی. تا الان آپدیت های اومده که این باگو برطرف میکنه ولی من هنوز آپدیت ها رو نگرفتم. سرتون رو درد نمیارم. یادتون نره حتما کانال رو حمایت بکنید. اون دکمه لایک و این همینجوری بزنید و خستگی من اصلا درک کنید. تا یک ویدیو دیگه، یک بازی دیگه همتون رو خدا میسپارم. خداحافظ.